تو این جلسه میخوایم یاد بگیریم که چطور با درست کردن یک عکس HDR میتونیم نویز رو کم کنیم. خب تو این آموزش میخوایم به این برسیم که عکس HDR چه کمکایی به ما میتونن بکنن. خب اولین چیزی که مشخصه از اسمش هم مشخصه High Dynamic Range. یعنی چی؟ یعنی رنج نوری بالایی داره. ما رنج اکسپوژری که میتونیم بالا و پایین بیاریم رنجش میشه گفت 2 برابر عکس‌های عادی ما. خب الان از این نظر ما چجوری میتونیم نویز رو کم کنیم؟ خب کلا توی عکسایی که ما HDR استفاده کنیم نویز خیلی کمتری وجود داره. الان به شما نشون میدم. ما توی نرم افزار لایت روم هستیم، 2 تا عکس داریم. این 2 تا عکس یه دونه با اکسپوژر پایین گرفته شده، یه دونه هم با اکسپوژر بالاتر. خب ما میخوایم اینو ببینیم که نویزشون چه فرقی با هم دیگه داره. من اولی رو میگیرم و با شیفت بعدی رو و کلیک راست و فوتو مرج HDR و از این طریق HDR خودم رو میسازم. خب الان من اینجا یه سری تنظیمات دارم. اینجا اوتو الاین رو میزنم. برای چی؟ برای اینکه بیاد دو تا عکس اگر یه کمی سر سپای دوربین حرکتی داشته باشه اینا رو با هم دیگه مچ کنم. و اوتو ستینگ رو تیکش رو من بر میدارم که ستینگش رو خودش هیچ تغییری نده. خب ستینگش رو هیچ تغییری نده، فقط اوتو الاین اگه بردارم دقت کنید میاد تفاوت بین دوتا لایه مشخص میشه. ما برای همین الاین رو میزنیم که دوتا لایه بخواد روی همدیگه دقیقا باشن. اینجا الان اوتو الاین رو زدم و ببینید که چجوری این دوتا رو با همدیگه مچ میکنه. دیدید؟ خب الان اوتو ستینگ رو من بر میدارم چون خودم میخوام تنظیماتش رو درست کنم و دگوسمنت نگاه کنید. دگوسمنت یعنی ضد اون حالت روحی که توی HDR به وجود میاد معمولا اون میادش و اونو حذفش میکنه. من مثلا مدیوم میذارم چون اگه سرهای الان بذارم زیاد طول میکشه لودش و مرجو میزنم و منتظر وامیسیم که این خط بالا کریتینگ HDR پر بشه. خب این درست شد و الان اینجا HDR رو مقایسه میکنیم با غیر HDR. خب میریم داخل دیولوپ و اینجا عکس اولمون رو انتخاب میکنیم، عکسی که از اول گرفته بودیم و تو این قسمت من میام توی ستینگ اکسپوژر رو بالا میبرم. دقت کنید از مثبت 5 بالاتر نداریم و از پایینم -5 هم پایینتر نداریم. خب ولی توی HDR چه فرقی داره؟ الان توی HDR که بریم میبینیم که دامنه داینامیک ما خیلی بیشتر از این حرف هست و نزدیک 2 برابر، یعنی مثبت 10 تا -10. پس دامنه نوری ما خیلی بیشتر شده. الان من داخل اینجا خب اینو رستش میکنم، اینم که رسده. خب تو اینجا من میام شادو رو میبرم بالا. نکنید تو عکس اولیه ما موقعی که شادو میره بالا میبینیم که نویز به وجود اومده و مقدار نویز هم خیلی بالاه. الان سر 81 گذاشتم اینو. الان میرم توی این چون یه کمی از قبلی روشن‌تره کمتر بسی شادو رو ببرم بالا. خب و به روشنایی اون میرسم، در صورتی که توی عکس اول ما میبینیم که نویز خیلی زیادی وجود داره ولی تو عکس HDR ما خیلی نویز کمتری به وجود اومده و این یکی از خوبی‌های عکس HDR که الان من قسمت هایلایتش هم اگه بیارم پایین خیلی میتونم
قشنگ اینو درست کنم. در صورتی که توی عکس اولیه ما چون رنج دامنه داینامیک ما همون اکسپوژر ما پایینه، واسه همین موقعی که ما شادو رو بخوایم روشن کنیم نویزش خیلی زیاد میشه، در صورتی که تو HDR کمتر نویز برمیداره که بعدش هم با هر نرم افزاری که شده میتونیم اون نویز همون یک کمیش هم از بین ببریم. خب امیدوارم که این آموزش کمکتون کرده باشه. موفق باشید.